اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. میخوایم یک نکته اخلاقی و عرفانی خدمت شما بیان کنم از زبان آیت الله بهجت بزرگوار. در محضر آیت الله بهجت بسیاری از شاگردان آمدند و سوال جواب می‌شدند. از آیت الله بهجت یک نکته بسیار اخلاقی مهم از نگاه فردی برای بسیاری از افرادها برای از اینکه طرف خدا زودتر سفر کنه بیان کردن و این نکته عرفانی در زندگی های اسمو بسیار مهم است. اول ما خود خودمون که ما باید این نکته عرفانی را و اخلاقی را رعایت کنیم، هرچند که ما در لاین عرفان خو نیستی. خدا ما را همت بده که در مقدمه هایی که بزرگای از مبال کده در اون قدم ها را پیروی کنی و در جایی که است خود خود برسندنی. به هر حال زندگی مقصد شمیه که انا لله و انا الیه راجعون، مو از طرف خدا هم دی و طرف خدا موری. آیت الله بهجت بزرگوار گفت که وقتی که حضرت آدم علیه السلام از بهشت دنیوی برکت چرا و واقعی طولانی که در قرآن هم در مسئله شجره و غیره نوزو درخت، خب در زمین آمد حضرت آدم. باز یک مدت هایی که است تیر شد و بعضی نسل انسانی که پیش رفت، حضرت آدم علیه السلام یک جای نشسته بود، اطرافیایشی در او بندار میکردن، قصه میکردن، خنده میکردن، گپ میزدن، زیاد گپ میزدن. آمدن از حضرت آدم سوال کرد که تو چرا گپ نمیزنی، تو چرا شوخی نمونی، تو چرا بازی نمونی. حضرت آدم علیه السلام گفت که وقتی ما از بهشت مربور کرد و ما آمدم در زمین که جبرائیل علیه السلام، جبرائیل یک چیز به ما گفت که اگر میخوایی واپس دمزو مقام برسی باید سکوت را باید رعایت کنی، باید خاموشی را باید اختیار کنی. یعنی همیشه انسان خاموش باشه، انسان همیشه سکوت باشه، یعنی ساکت باشه. در محفل ها، در جاهایی که انسان اجتماعی که ضرورتی گپ زدو نیست، لازم نیست که تو در هر موضوع در هر گپ اونجی بایدان کسته واس کنی. سنگینی انسان در سکوت انسان هست. انسان اگر میخواه مو عزت خو را حفظ کنه، انسان باید سکوت اختیار کنه. البته این معنیش نیست که در جایی که گپ ضرورت بود و در جایی که ما باید گپ بزنم، در جایی که ما باید امر بالمعروف کنم نهی عن المنکر کنم، اونجا ما سکوت اختیار کنم. نه، مو معمولا بعضی ها میگنی در محفل ها، در پارتی ها، مثلا در مختلف جاها او حرفان مولا هست. یعنی در تمام فیلد ها او گپ داره و گپ میزنه. مردم بخی بچه مایم گه یاری چقدر کسته زیاد گپ میزنه. زیاد در ضرورت وقت ضرورت انسان گپ میزنه، لیکن در مسائل زندگی خو باید توجه داشته باشه. در هر جای گپ نزنه که عزتش کم میشه و آبرویش موره و سنگینیش حفظ نمیشه. از او طرف نقطه عرفانی می است که انسان اگر سکوت اختیار کرد، پروردگار عالم بسیاری از راه ها را بریشی و آزمونه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.